سلام به روی ماهتون. در خدمتتون هستم با یک آموزش بامزه و کیوت که این روزها خیلی ترند شده. قطعا شما نمونه‌های زیادی از این مدل بافت که جای عینکی هست رو داخل اینستاگرام و اکسپلور دیدین. طرح‌های مختلفی از این بافت هست که من طرح خرسی رو اینجا بهتون آموزش میدم. یک بافت خیلی ساده و خوشگل و در عین حال خیلی هم کاربردی هستش. قبل از اینکه آموزش رو با هم شروع کنیم کانال رو سابسکرایب کنید و ممنون میشم که پست رو لایک کنید تا به افراد بیشتری نشون داده بشه. بریم که با هم آموزشش رو شروع کنیم. برای بافت این جای عینکی شما با توجه به اندازه عینکتون باید زنجیره ابتدایی رو بزنید. برای اندازه‌گیری نکنید از این قسمت متر رو روی عینک قرار میدیم، وسط این دو قسمت دقت کنید، کل فرم نه، فقط وسطش از این طرف و تا اینجا. ببینید این الان 8 سانت شده. ما میایم به اندازه 8 سانت زنجیره میزنیم. فرقی نمیکنه که از چه نخی بخواید استفاده کنید. حالا کانوایی که من خودم دارم استفاده میکنم کارتوپو لاف کتان هست که خب درصد کتان توی نخ زیاده. از همین نخهای اضافه‌ای هم که دارید میتونید استفاده کنید. به اندازه 8 سانت زنجیره میزنیم. ببینید از شروع کار من یک مقدار نخم رو بلندتر در نظر گرفتم. یک گره اولیه یا گره خفت رو اینجا میزنم. حالا اینجا رو دقت کنید، این نخ اضافه‌ای که ما در نظر گرفتیم رو به این صورت دور قلاب میندازیم و زنجیره میزنیم. نخ دور قلاب، بافت زنجیره. دوباره نخ دور قلاب، بافت زنجیره. این باعث میشه که زنجیره‌های ابتدایی بافت ما سفت بشه و کارمون هم قشنگتر میشه. پس به اندازه 8 سانت من به این صورت زنجیره میزنم. خب من به اندازه 8 سانت زنجیره زدم. یک زنجیره اضافه تر میزنم. این نخی که اینجا اضافه هست رو دیگه کاری بهش فعلا ندارم. میتونید قیچی هم بکنید که در حین بافت اذیتتون نکنه. خب میام شروع میکنم روی زنجیره ها بافت پایه کوتاه میبافم. اولین پایه من اینجا هست. این یک گندمی رو میگیرم و به صورت بافت پایه کوتاه میبافم. اصلا من تعداد زنجیره ها رو هم نشمردم، چون به سانت وقتی زنجیره زدم دیگه احتیاج به شمردن زنجیره ها نیستش. خب ما روی همه زنجیره ها بافت پایه کوتاه میزنیم تا برسیم به اینجا که اینجا باید کار رو افزایش بدیم. خب من الان رسیدم به آخرین پایه. باید اینجا رو 3 بار بافت بزنم. یه دونه بافتم، 2 تای دیگه همینجا میبافم، 1 و 2. از این طرف شروع میکنم، دوباره این گندمی ها رو میگیرم و به صورت بافت پایه کوتاه میبافم. خب این قسمت ها رو ما میبافیم تا برسیم به سر رج که از این طرف هم باید کار رو افزایش بدیم. خب به این طرف بافت که رسیدم، یه دونه پایه من از اینجا بافتم. پس میام اینجا 2 تا بافت میزنم، 1 2. حالا به اولین پایه با پایه بست اتصال میدم. قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبرم و با پایه بست این قسمت رو اتصال میدم. مجموع پایه ها از این طرف شده 3 تا. 1 2 3. دقیق مثل این قسمت از بافت. خب حالا میخوام رج بعد رو شروع کنم. اینجا ما روی همه پایه ها یکی دونه بافت میزنیم تا برسیم به اون 3 تا پایه‌ای که کنار هم بافتیم. خب به این 3 تا که رسیدیم افزایش میدیم، یعنی روی هر پایه رو جفت میبافیم. این 3 تا میشه 6 تا. 1 2 3 4 5 و 6. خب اینجا رو دقت کنید، روی اولین پایه جفت یه دونه مارکر قرار میدیم. 1 2 3 4 5 6. اینجا یه دونه مارکر میذاریم. این قسمت ها همه بافت پایه کوتاه هست. به اینجا هم رسیدین. دقت کنید 3 تا پایه ما کنار هم داریم که این 3 تا رو مثل این قسمت افزایش میدیم، میشه 6 تا. بعد که اینجا رو افزایش دادین دوباره از اینجا شروع به بافت میکنید، یعنی احتیاج به بست نیست. این پایه رو که جفت بافتین، از اینجا پایه اول هست، از اینجا دوباره پایه ها رو تک میبافین تا برسیم به اینجا که مارکر گذاشتیم. خب ببینید من این قسمت ها رو بافتم، رسیدم به اینجایی که مارکر هست. مارکر رو خارج میکنیم. اینجا روی اولین پایه
2 تا جفت میبافیم، 1 و این هم 2. دوباره مارکر رو روی اولین پایه جفت حتما قرار میدین. خب اینجا رو دقت کنید، این پایه رو که جفت بافتین، بعدی رو یه دونه تکی میبافین، بعدی دوباره جفت، 1 2 یه دونه تک، دوباره جفت، 1 2 و این هم آخرین پایه که به صورت تک بافته میشه. ببینید پایه های جفت ما 3 بار تکرار شده، 1 2 3. پایه های تک ما توی این رج 1 بار هست، رج بعد میشه 2 تا، بعدی میشه 3 تا. به همین صورت هست که کار ما افزایش پیدا میکنه. خب این آخرین پایه تک رو من بافتم، میام پایه بعدی رو هم تک میبافم. ببینید آخرین پایه تک ما اینجا بوده، یه مارکر اینجا قرار میدیم. این قسمت ها همه تک بافته میشه تا برسیم به اینجا که پایه های جفت شروع میشه. دقیق این طرف مثل اینجا بافته میشه. این طرف رو هم میتونید مارکر قرار بدین که اشتباه نکنید. خب این قسمت ها رو تکی میبافین، اینجا رو افزایش میدین. بعد از اینکه افزایش دادیم پایه ها تک بافته میشه تا برسیم به این خونه ای که مارکر گذاشتیم. خب میرسیم به این خونه، مارکر رو خارج میکنیم. اینجا دوباره روی اولین پایه جفتمون رو میبافیم، 1 2. مارکر رو روی اولین پایه جفت دوباره قرار میدیم. گفتیم اینجا به پایه های تک ما یه دونه اضافه میشه، یعنی یه دونه پایه تک که بافتیم بعدی رو هم تک میبافیم. دوباره پایه جفت، 1 2 2 تا پایه تک، 1 2 این جفت، 1 2. ببینید مارکر من اینجا بود، روی این خونه بود که از داخل بافتم خارج شد. حالا اشکال نداره، مارکر رو خارج میکنیم، این پایه رو تک میبافیم، بعدی رو هم تک میبافیم، یعنی این 2 تا پایه های تک رو ما بافتیم. حالا یه دونه دیگه تک میبافیم و مارکر رو از اینجا روی این 2 تا پایه های تکی که بعد از این جفت داشتیم حتما قرارش میدیم. خب مابقی پایه ها به صورت تک بافته میشه. این طرف هم قرینه این طرف هست، از این قسمت پایه ها رو افزایش میدیم. اینجا رو هم تک میبافیم تا برسیم به این خونه‌ای که مارکر گذاشتیم. خب به این قسمت که رسیدین دوباره مارکر رو خارج کنین، اولین پایه رو جفت میبافین، 1 2. مارکر رو روی اولین پایه جفت قرار میدین. حالا اینجا به پایه های تک ما اضافه میشه، یعنی میشه 3 تا پایه تک، 1 2 و 3. بعدی جفت، 1 2 3 تا پایه تک، 1 2 3. بعدی جفت، 1 2 3 تا پایه تک، 1 2 سومی روی این خونه ای هستش که نشانگر قرار دادیم، این هم پایه سوم. خب من بعدی رو هم میبافم که به صورت تک بافته میشه و دقت کنید ما بعد از این پایه جفت 3 تا پایه تک داشتیم، 1 2 3. مارکر رو روی پایه سومم قرار میدم. مابقی پایه ها تک بافته میشه. این قسمت قرینه این طرف هست، اینجا هم پایه ها تک بافته میشه تا برسیم به اینجا که مارکر گذاشتیم. یه توضیحی در مورد این بافت من بهتون بدم که بقیه بافت رو بتونیم ببافین. به اینجا که رسیدین مارکر رو خارج میکنین، اولین پایه رو جفت میبافین، مارکر رو روی اولین پایه قرار میدین. اینجا به پایه های تک ما یعنی توی رج بعد افزوده میشه 4 تا پایه تک، یه دونه جفت، 4 تا تک، یه دونه جفت، 4 تا تک. این قسمت ها تک بافته میشه. این طرف بافت قرینه این طرف هست میبافیم، اینجاها دوباره تک بافته میشه. به این رج که میرسیم دوباره مارکر رو خارج میکنیم، روی اولین پایه 2 تا پایه جفت، 1 پایه جفت میبافیم و روی اولین پایه جفت مارکر رو قرار میدیم. پایه های تک ما افزایش پیدا میکنه، میشه 5 تا. بعد یه دونه جفت، 5 تا تک، یه دونه جفت، 5 تا تک. ببینید این قسمت رو ما تا اندازه‌ای که عینک اندازش بشه میبافیم. حالا این رو به همین روش میبافیم، کار رو افزایش میدیم تا بهتون بگم که به چه صورتی باید دیواره این قسمت از بافت بافته بشه.
خب عزیزان، ازتون ممنونم که تا اینجای آموزش با من همراه بودین. اگر از نحوه آموزش راضی بودین ممنون میشم که پست رو لایک کنید. ببینید من این قسمت رو به اندازه عینک بافتم. خیلی مثلا نه خیلی کوچیک باشه نه خیلی بزرگ. حالا میخوایم دیواره این قسمت از بافتمون رو ببافیم. برای بافت دیواره، بافتش به این صورته که ما دیگه از 2 قسمت کار رو افزایش نمیدیم. یعنی هر تعداد پایه‌ای که از اینجا که خب پایه ها ثابت بود، از این قسمت ما افزایش داشتیم. این قسمت ها رو دیگه افزایش نمیدیم، همه رو به صورت بافت پایه کوتاه و 1 پایه میبافیم تا چند رج. وقتی این کار رو انجام میدیم، یک دیواره ای روی بافتمون شکل میگیره. خب این قسمت ها رو من میبافم تا اینجا. ببینید ما اینجا مارکر رو خارج میکنیم. رج‌های قبل ما خونهایی که مارکر داشتیم افزایش میدادیم. اینجا دیگه هیچ افزایشی نداریم. یعنی روی هر پایه رو یه دونه بافت میزنیم. دیگه لازم به استفاده از مارکر هم نیست. وقتی ما کار رو افزایش ندیم، یک دیواره روی بافتمون شکل میگیره. اینجا همه رو میبافین، دیگه اصلا مارکر استفاده نکنید. فقط حواستون باشه که سر رجتون این قسمت ها هستش. خب اینجا پس یک مارکر قرار بدین که سر رجتون رو گم نکنید. الان سر رج بافت من 2 4 6، من از این قسمت ها 6 تا یا 7 تا پایه تک بافته بودم. پایه اولم اینجا هست. اینجا فقط مارکر قرار میدم که بدونم سر رجم کجا هست. مابقی پایه ها یکی دونه بافته میشه. چند دور ما میبافیم تا دیواره ای روی بافتمون شکل بگیره. خب من این قسمت رو بافتم و دیواره روی بافتم شکل گرفته. قسمت بالای کار گشاد میشه. ما برای اینکه این قسمت گشادی کار رو بگیریم، یک رج پایه بست دور تا دور بافت میزنیم. ببینید برای بافت پایه بست قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبریم، نخ رو از این زیر عبور میدیم. حالا 2 تا نخی که روی قلاب داریم، نخ اول از داخل نخ دوم به این صورت رد میشه. دوباره روی پایه بعدی به این صورت بافت پایه بست میبافیم. وقتی ما این کار رو انجام میدیم، قسمت بالای کار که یک مقدار گشاد میشه، گشادی کار گرفته میشه و کارمون هم تمیزتر میشه. خب روی هر پایه یک پایه بست یا شلال میبافیم. خب بعد از اینکه دور تا دور رو پایه بست زدین، آخرین پایه رو که بافتین اینجا نختون رو قیچی کنین به این صورت. نکنید برگردین به اولین پایه بست، یعنی اینجا قلاب رو زیر 2 تا گندمی ببرین به این صورت. حالا نخ رو جلوی قلاب گیر بدین و از داخل این 2 تا رد کنید. اینجا میشه اتمام بافت ما. حالا این نخ رو از این سمت لابلای این قسمت ها پنهان میکنین و اضافه نخ رو قیچی میکنین. برای بافت گوش ها ما یک حلقه ماجیک رینگ میزنیم و داخل حلقمون رو شروع به بافت میکنیم. دقت کنید ما پایه هامون رو به ترتیب میبافیم تا قسمت بافت گوش ها شکل بگیره. خب اولین پایه‌ای که میبافیم یک پایه کوتاه هست. یک پایه متوسط، یعنی نخ رو دور قلاب میندازیم. 3 تا نخ روی قلاب رو یکی میکنیم. بعد پایه بلند، 3 تا پایه بلند. برای پایه بلند هم نخ رو دور قلاب میندازیم. حالا 2 تا نخ‌های روی قلاب رو یکی میکنیم. این 1، این 2، این هم 3. حالا باید 2 تا پایه دوبل ببافیم، یعنی نخ رو 2 بار دور قلاب میندازیم. حالا 2 تا نخ‌های روی قلاب رو یکی میکنیم. این 1 بار، این هم 2 بار. دوباره از این طرف شروع به بافت میکنیم، یعنی 3 تا پایه بلند، 1، 2، 3، 1 پایه متوسط و در آخر هم 1 پایه کوتاه. حالا نخ رو قیچی میکنیم. این نخ رو میکشیم که آزاد بشه. نخ اصلی، یعنی این رو از زیر بافت که بکشیم این کاملا جمع میشه. این میشه قسمت گوش ها.
باید از این 2 تا ببافیم. برای وصل کردن گوش ها ما به صورت چشمی 2 قسمت رو باید مشخص کنیم. بعد اینجا ما نخ اضافه داشتیم دیگه. نخ اضافه رو یک بار اینجا گره بزنید که این سفت بشه. قلاب رو وارد خونه‌ای که نشانگر قرار دادیم میبریم. یک رشته نخ رو به این صورت از داخل این رد میکنیم. به این صورت. حالا اینجا این رو یک گره میزنید که سفت بشه. به این صورت. یکی 2 تا گره بزنید. حالا از سمت زیر دقت کنید، یعنی از سمت پشت یه خونه جلوتر قلاب رو به این صورت وارد بافت کنین. این 2 رشته نخ رو جلوی قلاب گیر بدید و بکشید به سمت پشت بافت به این صورت. حالا از سمت پشت هم اینجا یکی 2 تا گره بزنید که این سفت بشه. این میشه نحوه وصل کردن گوش. طرف دیگر رو هم باید به این صورت وصلش کنید. خب برای بافت پوزه که این قسمت قرار میگیره دوباره یک حلقه جادویی میزنیم. داخل حلقمون رو با 6 پایه کوتاه پر میکنیم. 1 2 خب 6 تا حلقه پایه داخل حلقه ما بافتیم. میایم به اولین پایه قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبریم و با پایه بست این قسمت رو اتصال میدیم. ببینید پایه اولی که ما الان میخوایم ببافیم اینجا هست. 1 2 3 4 5 و این هم 6. خب اینجا پایه هامون رو افزایش میدیم، یعنی میشه 12. روی هر پایه جفت میبافیم. الان من این پایه های جفت رو بافتم. روی اولی یه دونه مارکر میذارم. روی مابقی پایه ها یه دونه بافت میزنم تا این قسمت که مجموع پایه ها بشه 12 تا. خب 12 تا پایه رو که بافتین مارکر رو خارج کنید. یک رج بدون افزایش ببافین، یعنی روی هر پایه یکی. 1 2 3 4 خب 12 تا که بافتین اینجا نخ رو قیچی کنید. میتونید بلندتر هم قیچی کنید. این نخ رو از داخل بافت آزاد میکنید. ببینید برای قسمت پوزه میتونید از این پوزه های آماده که برای بافت عروسک هست استفاده کنید. این پیچی هست. باید این رو وسط بافتتون قرار بدین که کاملا این سفت بشه. خب ببینید نحوه قرار گرفتنش روی بافت هم به این صورت هستش که این رو شما باید به این قسمت وصل کنید. اول چشم ها رو باید وصل کنید. جاش رو مشخص میکنید از این چشم های آماده. اگر هم بخوایم ببافین یک حلقه جادویی ایجاد کنید و داخل حلقه رو فقط با 6 تا پایه پر کنید. این قسمت پوزه هم به همین صورت. اگر آماده پیدا نکردید مثل قسمت چشم ها حلقه جادویی بزنید و داخلش رو با 6 تا پایه پر کنید. ببین قسمت چشم ها رو مشخص کنید اول. بعد این قسمت پوزه این باید کاملا این فیکس بشه، سفت بشه روی بافت. بعد برای وصل کردنش هم نگاه کنید لبه بافت قرار میگیره، یعنی اینجا به این صورت. حالا این رو یا میتونید بدوزید دور تا دورش رو یا چسب بزنید. این دیگه سلیقه‌ای هست. این کارا رو انجام بدید که جاینکیتون آماده بشه. خب عزیزان ببینید من کارم رو تکمیل کردم. اول 2 تا قسمت چشم رو وصل کردم، بعد قسمت پوزه. برای قسمت پوزه من یک تغییراتی ایجاد کردم. اول لبه بافت گذاشتم ولی خب چون زیاد خوشم نیومد ترجیح دادم که مابین 2 تا قسمت چشم یعنی این وسط وصلش کنم. اگر شما هم بخواید به این روش وصل کنید بهتره که یک رج دیگه اون پایه های 12 تایی رو ببافین که این بلندتر بشه. بعد دور تا دورش رو دوختم. این هم میشه تکمیل شده بافت ما. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین. ممنون هستم که تا اینجا با من همراه بودین. خوشحال میشم که پست رو لایک کنین، با دوستانتون به اشتراک بذارید و کانال رو برای دیدن آموزش‌های بیشترمون سابسکرایب کنین.